ببخشایی که نتوانستم ستاره ها را من یکایک با یاد چشمانت بیفروزم. فقط شبها به سوی هر ستاره چون به چشمت چشم می دوزم، به نور هر ستاره تا سحر بیدار می سوزم. به یاد برگ زلفت، برگ زلف را هر کجا دیدم، ببوییدم ببوسیدم، به زخم ریش دل بستم. به برگ تازه زلف که نشان از برگ زلفت داشت، کنون یک برگ کمتر شد. حکایت از تو کردم باد را برباد رفت، به نامت نام گل را جور کردم. گل شکفت به چوب خشک رازت را بگفتم، سبز شد. ببخشایی که به تو گل شکفت و باد گردان گشت، برفت از سیر نامت گفتگو در گلشن و در دشت. همین یک لحظه با یاد رویت رفتم این بود، همین شعری که دور از یاد رویت گفتم این بود. شخصی به دل نزدیک و با چشم دورت، فیروز جان.